دوستان عزیزم سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اول یه توضیحی در مورد این ویدیوهایی که به این سبک قرار بذاریم بدم. کلا تمرکزی که ما داریم اینه که بتونیم هر یک شنبه یک مارکت افلوکی بذاریم برای شما و هفته پیش رو براتون پیش بینی بکنیم و کانتنت هایی که توی امروز قراره در اختیار شما قرار بگیره به صورت هفتگی بیشتر تمرکز داره روی اینکه چطوری بتونیم یه تریدر بهتری بشیم. یه سری جاها ممکنه یه سری پیشنهادات به شما بدیم، یه سری جاها ممکنه گوشزدهایی بکنیم، ممکنه بعضی وقتا عصبانی بشیم، ولی همه این محتوایی که در اختیار شما قرار میگیره صرفا یک هدف داره و اونم اینه که شما رو تبدیل به یه تریدر بهتری بکنه. چند وقت پیش من یه لینکی گذاشتم تو تلگرام که سوالاتتون رو بپرسید و برای ما فرستادید، زحمت کشیدید، خیلی ممنونم از همتون. داشتم که میخوندم سوالات رو و بررسی میکردم، تعداد خیلی زیادیش نق زدن بوده. یعنی ممکنه یه سری رو ناراحت بکنه اما واقعیته و نقاشون رو برای ما فرستاده بودن دیگه. از یه چیزی ناراحت بودن، یه اتفاق افتاده بوده و برای همین من عنوان این ویدیو رو گذاشتم نق نزن. مسئله جدی که بین تریدرها وجود داره و خیلی ها درگیرش هستن اینه که تریدرها به فرض حالا مهم نیست چند وقت دارید کار میکنید، طرف 5 سال داره کار میکنه و میگه که آقا من هیچ تغییری نکردم نسبت به سال اول و هر چی تلاش میکنم، هر چی میخوام بهتر بشم، هیچ اتفاق خاصی نمیفته. مسئله اصلی و مشکل اصلی که بین همه وجود داره اینه که همه سال اول رو یاد میگیرن و تجربه پیدا میکنن و سالهای بعدی، حالا به فرض یه تریدری 6 سال داره کار میکنه، اون 5 سال بعدی فقط داره اون تجربه ها رو تکرار میکنه و چیز جدیدی یاد نگرفته. علتش هم اینه که کاری نمیکنن. آخه خیلی از بچهای ما، من میشینم به فرض ما یه سری گروه ها رو داریم، وارومایی که هست و بچهای تریدر خودمونن، توشن، فعالن، 24 پای چارتن، 24 تو گروه نشستن، هر روز تمام سشن ها آنالیز میفرسته و هیچ وقتی رو صرف جورنالش نمیکنه. اصلا یه سریاشون جورنال ندارن و بهش توجهی نمیکنن، اصلا واسهشون مهم نیست که من باید همه تریدامو ثبت بکنم، ریکورد بکنم، یه جایی آرشیوشون بکنم. دیتیل مهمه. چه ساعتی ورود کردم، که خروج کردم، چرا ورود کردم، چرا خروج کردم، چند درصد ریسک. اصلا این سوالاتو کلا میذارن کنار و اینجوریه که آره حالا یادمه دیگه، من هفته پیش 2 تا ترید داشتم، بعد خب اوکی اون 2 تا تریدی که داشتی چه احساساتی داشتی اونجا؟ نتیجه چی شد؟ آیا تصمیم درستی گرفتی یا نه؟ کیفیت تصمیمت چجوری بوده؟ اصلا یادش نمیاد، چون هیچ چیزی رو ننوشته و یه جورنال مشخصی رو نداره. ویدیو امروز قراره به شما یک سری پیشنهادات بده که شما از یک فرد نقنقو تبدیل بشید به کسی که واقعا قراره تغییر بکنه و توی تریدینگ، توی بیزنسی که انتخاب کرده توش فعالیت بکنه بهتر بشه و این پیشنهادات یه جورنال کامل رو لازم داره. پس اگر که ندارید این جورنال رو، برای خودتون تهیه بکنید، برای خودتون بسازید. حالا میتونید از این وبسایت‌های آماده استفاده بکنید، میتونید از نوشن استفاده بکنید، میتونید از اکسل استفاده بکنید، واسه من مهم نیست. رو کاغذ بنویس، رو دیوار بنویس، رو زمین بنویس، ولی باید جزئیات کامل نوشته بشه و به جای وقت تلف کردن توی چارت، مدام آنالیز کردن چارت، تمام سشن‌ها نشستن پای چارت و اسکرین تایم زیاد، شما باید وقتتون رو روی جورنال بذارید. اگه شما یک هفته است هر روز نشستید پای چارت و هر روز دارید بازار رو بررسی میکنید و همش ضرر دارید میکنید، چرا فکر میکنید که امروز که نشستی پای چارت قرار نتیجه عوض بشه؟ چی کار کردی؟ چه کاری انجام دادی که باعث شده امروز فکر بکنی که نتیجه برعکس؟ آیا فکر میکنی که توی این یه هفته‌ای که حالا نشستی، توی این 5 سالی که هر روز نشستی پای چارت، تجربه خاصی رو کسب کردید؟ نه. چیزی یاد گرفتید؟ نه. چرا؟ چون اصلا مطالعه‌ای نداشتید، چیزی ثبت نشده، احساساتی ثبت نشده، مروری نشده بر چیزی. پس حتما برای خودتون یک جورنال رو آماده بکنید و تمام ترید هاتون باید توی اون ثبت بشه. سوال مهمی که الان روی تصویر دارید میبینید رو من هر روز از خودم میپرسم، هر روز بلا استثنا. یه سوال به شدت مهمیه، اما نباید با این اشتباه بگیرید که قراره هر روز یه کار خیلی مهم عجیب و غریب انجام بدید واسه اینکه بهتر بشید. نه، یه تغییر محسوس هم کافیه.
یه اصطلاحی هست میگن 1% از دیروز بهتر بشم. دقیقاً همین مسئله است. ولی باید یه کاری انجام داده باشی. یه تغییری انجام داده باشی. فرضاً میگم امروز شما این ویدیو رو دیدید و میرید یه جورنال برای خودتون درست میکنید و تریداتون رو ثبت میکنید. اولین تریدتون رو ثبت کردید. این اولین قدم مثبتی است که شما برداشتید برای اینکه یه تریدر بهتری بشید. وقت گذاشتید. پس مهم نیست چند سال توی این کار هستید. اگر شاید همین 3 دقیقه پیش اولین تریدتون رو انجام دادید یا 17 سال 20 سال توی این کار هستید، این سوال رو باید هر روز از خودتون بپرسید. و واسه جواب دادن این سوال من 3 تا سوال دیگه مطرح میکنم که الان به شما نشون میدم که برای جواب دادن اون 3 تا سوال ما نیاز به زمان داریم، نیاز به وقت داریم، اینکه شما روش تمرکز بکنید، نیاز به یک جورنال داریم که مدام مرور بشه که بتونید جواب اون سوالات رو بدید. 3 تا سوالی که هر روز از خودم میپرسم. اولیش اینه که چطور از تریدهای برندم بیشتر پول در بیارم. سوال بعدی اینه که چطور از معاملات بازندم کمتر ضرر بکنم و سوال آخرم اینه که چطور ایده های برنده بیشتری تولید کنم. اولا اینکه یه فرقی همینجا بذارم براتون. فرق این که شما صرفاً تریداتون رو ریکورد بکنید توی اکسلی، توی هر چیزی، با اینکه بشینید و اون تریدها رو آنالیز بکنید. اگر جورنالی دارید تمام تریداتون توشه ولی مرور نمیشه، وجودش کلا فرقی نداره. یعنی باشه یا نباشه اصلا مهم نیست. شما دارید کار اضافه‌ای انجام میدید، صرفاً وقت خودتو دارید تلف میکنید. این جورناله، این فایلی که در اختیار شماست، برای اینه که شما به عنوان یه تریدر آدم بهتری بشید. و اگه پول در میارید، اگر سودده هستید، این جورنال به شما کمک میکنه که بیشتر پول در بیارید. و اگر هم ضررده هستید، این جورنال به شما کمک میکنه که این روند تغییر پیدا بکنه و تبدیل بشید به یه تریدر سودده. حالا من این 3 تا سوال رو دونه دونه بررسی میکنم و بابت هر کدومشون یک سری پیشنهادات به شما میدم که شما بتونید جواب این سوالات رو از طریق این پیشنهادات بدید. برای سوال اول که چجوری از تریدهای برندم بیشتر پول در بیارم، اینجا من 4 مورد جواب. اولیش مدیریت فعال پوزیشنه یا رها کردن پوزیشنه. خیلی وقتا هست مدیریت فعال پوزیشن به این منظور که حالا قیمت از ورود شما 10 پیپ 20 پیپ بالاتر بره، من به فرض استاپ لاس میذارم روی بریک ایون، این یه قانونه. یا وقتی قیمت داره حرکت میکنه من استاپ لاس میذارم زیر هر سوینگی که داره تشکیل میشه. تمام این مدیریت کردن ها هم میتونه خوب باشه و هم میتونه بد باشه برای شما. هم میتونه واسه شما سودده باشه و هم میتونه باعث بشه شما یک سری موقعیت‌های معاملاتی رو از دست بدید. برای همین شما باید یه ستون توی اکسلتون ایجاد بکنید برای این موضوع که اگر من یه تریدی رو انجام دادم، مدیریت فعالش کردم و اینقدر ازش سود کسب کردم، اگه ولش میکردم، یه استاپ لاس، یه تیپی میذاشتم، آیا میتونستم سود بیشتری بکنم یا نه؟ طی 20 تا 30 تا 100 تا ترید که این ریکورد بشه و آنالیز بشه، به یک نتیجه خواهیم رسید که اوکی، آره مدیریت فعال کمک کرده که من یه سری ضررها رو نکنم، از سرمایه محافظت کردم و سود بیشتری در آوردم نسبت به اینکه اگر کلا ترید رو رها می‌کردم. با یه دیتای درستی به این نتیجه رسید. یا نه، نتیجه برعکس میشه. اینجوری هستید که خب اگه من کلا این ترید رو ول می‌کردم، این 100 تا ترید رو اصلا بهش کاری نداشتم و میرفتم به زندگیم و اصلا مهم نبود کی تی پی میخوره، کی استاپ میخوره، اصلا نتیجه چی میشه، سود بیشتری کسب می‌کردم. و اینطوری به این نتیجه میرسید با یک دیتای درست که از مارکت اومده بیرون، از تریدها و پرفورمنسش اومده بیرون، میتونید به این نتیجه برسید که من میتونم با کار کمتر پول بیشتری در بیارم. پس این مسئله‌ای که یه سریا میان حالا واسه ما فرستاده بودن توی این سوالات که آره من پوزیشنمو زود میبندم، از نظر روانی نمیتونم بیشتر از 2 آر پوزیشنمو نگه دارم، اینا مسائل روانی نیست، مشکلات روانی نیست، قسمت سایکولوژی نیست. شما صرفا یه دیتای مناسب و کافی نداری که بخوای به این پوزیشن اعتماد بکنی که آقا من 100 تا ترید دارم و این 100 تا ترید یه استاپ لاس گذاشتم، یه تارگت گذاشتم و ولش کردم و برای من سود ساخته تا این 100 تا با یه وین ریت مشخصی، پس الان با خیال راحت ولش میکنم. ولی وقتی خیالتون راحت نباشه، وقتی دیتای کافی ندارید، همش دارید شک میکنید و همش دارید حدس میزنید توی بازار. قضیه بعدی اینه که چقدر از موقعیت معاملاتی رو گرفتید و چطور میتونید مقدار بیشتری سود بگیرید از این موقعیت معاملاتی و آیا اصلا میشه یا نه. یک سری هستن که با
اکانت های پراپ ترید میکنن و این پراپ فرم ها یه سری قوانین به خصوصی دارن. یه سریاشون قوانین ثبات یا کنسیستنسی رول دارن که نمیذارن شما بیشتر از یه حدی سود بکنید و لیمیتتون میکنن. توی یک همچین فضایی اصلا نیازی نیست که این سوال رو جواب بدید، چون اون قوانین اون پراپ فرم ما باید بهش احترام بذاریم تا زمانی که با اون پراپ فرم داریم کار میکنیم. اما یه سری پراپ فرم هستش که همچین لیمیتی نداره، همچین محدودیتی نداره و یه سری دیگه هم هستن که دارن سرمایه خودشونو ترید میکنن. برای این دسته افراد دوباره شما باید یه ستون دیگه تو اکسل بذارید و اگر دارید به صورت مداوم به فرض ریوارد 2 میگیرید، بیاید ریواردهای دیگر رو هم بررسی بکنید. ریوارد 3، ریوارد 4. اینکه آیا من پوزیشنمو نگه می‌داشتم تا ریوارد 3 ته 100 تا ترید چه اتفاقی میفته؟ اگر من 50% تیپی میگرفتم از ریوارد 2 تا ریوارد 4 نگهش می‌داشتم چه اتفاقی میفته؟ و یه دیتا این وسط جمع میشه و شما میبینید که اوکی من میتونستم از این حرکت پول بیشتری در بیارم، سود بیشتری کسب بکنم اگر کلا پوزیشنمو نگه می‌داشتم واسه ریوارد 4، ریوارد 5، یا نه یه قسمت پارشال میکردم واسه ریوارد 2 و اجازه میدادم قیمت کارشو بکنه یا پول بیشتری بهم بده یا حالا روی ریوارد 1 پوزیشن رو ببندیم. و این با دیتا به دست میاد، یعنی حالتهای مختلفی داره و شما یک راهی رو پیدا میکنید طی این بررسی و این آنالیز که چجوری بتونید از اون موقعیت معاملاتی سود بیشتری کسب کنید. مورد بعدی که خیلی موردی هستش که زیاد بررسی نمیشه، اصلا نادیده گرفته میشه، فارسیش میشه حداکثر حرکت نامطلوب، انگلیسیش مخففش میشه MAE یا Maximum Adverse Excursion. توی این داستان ما چی رو بررسی میکنیم؟ این که از ورود ما قیمت چقدر برخلاف میلمون حرکت کرده. یعنی اگر من توی پوزیشن لانگ هستم، توی پوزیشن خرید هستم، قیمت چقدر منو برده تو دراداون و بعد رفته تارگت منو زده. ریکورد کردن این دیتا به شما کمک میکنه که بفهمید اوکی من اگر ورود میزنم با یه استاپ لاس 100 پی پی و طی 100 تا 200 تا ترید کلا من 20 پیپ رفتم توی دراداون و بعد تارگت خورده، خب شما میتونید استاپ لاس کوچیک‌تری بذارید. اما برعکسش چیه؟ طرف استاپ لاس 50 پی پی داره، میره 40 پیپ هر بار که ورود میکنه 40 پیپ میره توی دراداون و بعد حالا تارگتش زده میشه. توی این موقعیت حتی اگر شما 100% وین ریت دارید، من میگم آقا تبریک میگم 100% وین ریت گل کاشتید، ولی ورودهات افتضاحه و شما باید راهی رو پیدا بکنید که ورودهای بهینه‌تری داشته باشید که اون دراداونه کم و کمتر بشه. چون شما ببینید الان 40 پیپ شما برید توی دراداون کلا با استاپ لاس 50 پی پی یه خورده اسپرد باز بشه، یه خورده برخلاف اون حالت نرمال بازار حرکت بکنه، استاپ لاس شما میخوره، بعد میره تیپی میزنه و این وسط شما یه ضرری رو متحمل میشی که اصلا لزومی نداشت اتفاق بیفته، اصلا نباید اتفاق میفته و توی سیستم نیست. و مورد آخر تخصیص ریسک هست و در نظر گرفتن ریسک برای هر ستاپ معاملاتی. اولین کاری که شما باید بکنید اینه که برای هر ستاپتون یک گریدی بذارید، از نظر کیفی بررسیشون بکنید. یه سری ستاپ‌های A+ ما هستن، ستاپ‌های خیلی پر احتمال ما هستن. یه سری B+، یه سری C+، بی کیفیت تر میشه. اونی که A+ وین ریت بالاتری داره، حرکت‌های تمیزتری رو شما میگیرید. توی ستاپ‌های B و C شما دارید حرکت‌های کثیف‌تری رو میگیرید، بازاری خورده تمیز نیست. و وقتی این گرید بندی رو، این درجه بندی رو انجام دادید توی ستاپ هاتون و یه دیتایی جمع شد و به فرض ستاپ A 64% وین ریت داره، ستاپ B 45% وین ریت داره، قطعاً شما نباید برای این دوتا ستاپ یه ریسک ثابتی رو در نظر بگیرید. قطعاً اونی که وین ریت 64% داره با یه ریسک ریوارد 4، شما باید ریسک بیشتری بکنید روش و اونی که وین ریت پایین‌تری داره، ریوارد کمتری داره به شما میده، منطقاً ریسک کمتر. و این به شما کمک میکنه که ضرراتون کوچیک‌تر بشه و سودهای بیشتری رو کسب بکنید تو بازار. مورد دوم اینه که چجوری کمتر ضرر بکنن. برای جواب این سوال چند تا پیشنهاد اینجا مطرح کردم. سوال اولی که باید خودتون بپرسید اینه که آیا پرایس اکشن نقشی توی این تریدهای بازنده داره یا نه. منظور اینه که به فرض شما میای جورنالت رو بررسی میکنی و میبینی که اگر صبر بکنید برای تغییر ساختار توی 5 دقیقه و یه کندل حتما بالای اون سوینگ ها یا سوینگ لویی که باعث تغییر ساختار میشه ببنده، باعث میشه که وین ریت شما بالاتر باشه.
تا اینکه صبر بکنید برای یه تغییر ساختار 1 دقیقه‌ای. این یک مثالی هست که توی جورنالام پیداش کردم، قضیه سوینگ فیلیر. برای کسایی که می‌دونن سوینگ فیلیر چیه، شما یک همچین ساختاری اگر داشته باشی بهش میگن سوینگ فیلیر که این سقف نتونسته این سقف رو بگیره. اگر ما یک همچین ساختاری داشته باشیم و قیمت بیاد زیر این کف ببنده، من توی جورنالام به این نتیجه رسیدم که بعد از این بستن کندلی باید قیمت با سرعت حرکت بکنه، حالا چه به سمت پایین چه به سمت بالا. اگر اینجا بخواد رنج بزنه و اون اکسپنشن رو ازش نبینم، قیمت میتونه برگرده و این سقف‌ها رو دوباره بگیره. پس من زمانی که بعد از تاییدیه ساختارم اینجا ورود میکنم ازش سرعت میخوام. اگر سرعت رو نبینم به احتمال بالا یا ریسکم رو کات میکنم یا یه کاری اینجا انجام میدم، چون این باعث شده که 100 تا 200 ترید روی معاملات خودم به این نتیجه برسم که من باید اینجا سرعت حتما ببینم وگرنه این پلن با احتمال بالایی نقض میشه. قضیه بعدی در مورد پنجره‌های زمانی هستش که ما ترید میکنیم که شما باید بررسی بکنید که یه سریا ممکنه توی سشن لندن عملکرد ضعیفی داشته باشن، یه سریا توی سشن نیویورک، یه سریا توی سشن آسیا. برای شخص بنده من بهترین عملکردم رو توی نیویورک، بدترین عملکردم رو توی سشن آسیا دارم. لندن 50-50، یه موقعی خوبه یه موقعی بد. من تمام تمرکزم رو الان گذاشتم روی نیویورک، اما به فرض اگر بخوام یه سشن دیگه هم ترید بکنم، با توجه به دیتایی که دارم من میتونم بیام لندن رو مطالعه کنم و اون 50-50 رو بهترش بکنم، قوانین بهتری بذارم با همون جورنالینگ که عملکرد من بهبود پیدا بکنه. یا نه اگر سشن نیویورک داره به من سود میده، داره همه نیازهای من رو رفع میکنه توی یک روز معاملاتی، اصلا نیازی نیست دستی بزنم بهش. و مورد سوم روزهای هفته است. این رو هم شما باید یه ستون توی اکسلتون اضافه بکنید، هر دو تا مورد رو، که ببینید چه روزهای عملکرد پایینتری دارید، کیفیت تصمیم گیریتون پایینه. من به شخص روزهای دوشنبه عملکرد به نسبت پایینی دارم و 2 تا مورد هست که برای من وجود داره. یه موردش اینه که دوشنبه معمولاً پرایس اکشن کرکسیفی داره. مورد بعدی اینه که من از نظر ذهنی انتظارات عجیب غریبی از مارکت دارم، چون 2 روز استراحت کردیم و میخوام که حالا دوشنبه یه حرکتی بکنه، در حالی که اصلا برنامه دوشنبه اغلب اوقات این نیست که حرکتی بکنه، معمولا رنج میسازه برای کل هفته، اون تون هفته رو میسازه و این انتظار بی مورد من باعث میشه که گاهی تصمیم‌های ایمپالسیوی بگیرم، تصمیم‌های نادرستی بگیرم و تصمیم‌های بی‌کیفیت. پس برای خودم مشخص کردم که روز دوشنبه اگر قرار ترید هم بکنم، اولا که از نظر دیتا به خودم نشون دادم که آقا تو انتظار بی‌موردی داری از این روز، پس انتظارتو بیار پایین و اگر هم داری ترید میکنی با توجه به پرایس اکشنی که داره باید با ریسک پایین ترید بکنی. یا روزهای جمعه من میدونم که چون تو طول هفته من نشستم پای چارت و داریم کار میکنیم، بعضی هفته ها که اول هفته رو ترید نمی کنم، وقت کمتری میذارم، روی آخر هفته میتونم بیشتر تمرکز بکنم. اما هفته هایی که اوایل هفته شلوغم، درگیرم، جمعه معمولا خستم و همش دوست دارم زود تموم بشه. این زود دوست دارم تموم بشه و خستگی باعث میشه که کیفیت تصمیم گیری من بیاد پایین و شما خب زندگی دیگه نمیتونی که اینو کنترلش بکنی. پس وقتی من اینو فهمیدم، وقتی تو جورنالام بارها اینو نوشتم و در اومده، جمعه ها هم دوباره ریسک کمتری میکنم یا اصلا ترید نمیکنم وقتی که خیلی خستم. مورد چهارم هم بازار هست. بازارهای مختلف شخصیت‌های مختلفی دارن و پترن‌های رفتاری مختلفی هم دارن. به علت این هم هستش که اطلاعات مختلفی روی این بازارها تاثیر میذاره. آدم‌های مختلفی با این بازارها، یعنی به فرض بازار دکس که سهام اروپا است، یا بازار نزدک، سهام امریکا، فارکس، کریپتو، اینا هر کدوم یک سری پترن‌های رفتاری مخصوص خودشون رو دارن و یکی ممکنه توی فارکس قوی باشه، پرفورمنس خوبی داشته باشه، ولی توی نزدک ضعیف باشه. وقتی که شما می‌بینید توی این بازار قوی تر هستی و عملکرد بهتری داری، خب روی همین بازار تمرکز بکنی، نه اینکه بری روی نزدک. ما آدم‌هایی رو داشتیم که به فرض بهشون پیشنهاد دادیم شما فعلا چون تجربه پایینی داری نیا توی بازار نزدک. خب از نزدک شروع کرده بود داشت ترید می‌کرد، بعد برگشت روی فارکس، یه بازار آرومتر، نتیجه بهتری گرفت و سودساز شده بود. ولی دوباره برگشت به نزدک و دوباره همون اشتباهات رو دوباره شروع کرد به تکرار کردن
و وارد یه دوره ضرر دیگه شد و اینطوری بودم که خب چرا اصلا این کارو میکنی؟ برای چی تو وارد بازاری میشی که مال تو نیست، به شخصیتت نمیخوره و نیازی نیست اصلا اونجا باشی وقتی که فارکس داره برای تو سود میسازه. یا حتی برعکسش، من کلا کرکتر عجولی دارم و صبرم برای اینکه نتیجه مشخص بشه کمه. همش دارم اینه مثلا نتیجه چی میشه، یا اگه یه بازاری خیلی آروم حرکت بکنه باعث میشه که شروع کنم به اوورثینک کردن، هی نشخوار فکری دارم. اومدم بازارم رو از فارکس بردم توی نزدک و این مسئله کلا حل شد. نشخوار فکری رفت. چرا؟ چون بازار سریع هست، نتیجه سریع مشخص میشه و فهمیدم من یه شخصیت اسکالپری دارم، با اون شخصیت خودم کنار اومدم و اسکالپ میکنم. نتیجه معاملاتم هم نهایتا 5 دقیقه 10 دقیقه یه رو مشخص کار تمام شه، چه سود چه ضرر. چون اون سود ضرر واسه من مهم نبود، فقط اینجوری بودم که مشخص بشه نتیجه. ولی توی فارکس این شکلی نیست، شما ممکنه حتی 2 تا سشن درگیر باشی. پس اینکه شما شخصیت خودتون هم بشناسید، این آگاهی رو داشته باشید در مورد اینکه آیا یه شخصیت سوینگ تریدری دارید، یه شخصیت اسکالپری دارید، به شما کمک میکنه که بازارتون رو انتخاب بکنید، بازاری که توش قوی هستید و بچسبید بهش. و مورد آخر که خیلی مورد مهمی هم هست، آفت درونه. این آفت درون بهش کم پرداخته میشه ولی هست، یه بخشی از وجود شماست که باید پیداش بکنید و بشناسیدش و یه جاهایی میتونید از بینش ببرید، یه جاهایی هم نمیتونید از بینش ببرید. یه بخشی از وجودتون و باید باهاش کنار بیایید. باید راهی رو پیدا بکنید که چجوری مدیریتش بکنید اون احساسات رو، به جای اینکه سرکوبش بکنید. میتونید یه اکسلی داشته باشید فقط برای این آفت درون، ستون‌های مختلف. هر بار که هر اشتباهی که دارید انجام میدید، مثلا زود بستن معامله، بعد از چند تا ضرر ریسک زیاد میکنید یا از پلن میایید بیرون، هر چیزی که مسمومه و انجام میدید بنویسید و تیک بزنید هر بار که هر کدوم تکرار میشه. بیشترین تکرار رو، یعنی اون آفتی که بیشترین تأثیر رو داره رو شما میذاره و به صورت مکرر داره اتفاق میفته و روی چایتون مؤثره، اون رو که پیدا کردید و در من مثلا آقا ریسک زیاد، استاپ برداشتن. بذارید یه مثال ساده بزنم. وقتی پوزیشن میره تو ضرر، من حد ضررمو برمی‌دارم. 6 بار این تکرار شده. خب این یکی از آفت‌هایی هست که درون شما وجود داره و باید از بین بره. و یک راهی رو شما باید پیدا بکنید، تمرکز حالا از این به بعد روی چه، این که من این آفت رو از بینش ببرم، مدیریتش بکنم، تاثیرش رو کمتر بکنم. این که تمام شد، حالا مورد بعدی، پرتکرارترین مورد چیه؟ ریسک زیاد میکنم وقتی تو دراداون و ضرر هستم که زودون ضرر جبران بکنم. حالا تمرکز روی اینه. پس این آفت‌ها رو بنویسید، تیک بزنید هر بار که تکرار میشه، پرتکرارترینش رو در بیارید، روش کار بکنید. اون که تمام شد، بعدی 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 و این باعث میشه که شما ضرر کمتری بکنید و وقتی که ضررهاتون کوچیک بشه، از اون ورم مورد اولی که بحث کردیم، سودهاتون رو بزرگ بکنید، ناخودآگاه به صورت کاملا الاکلنگی این موضوع، ضررهای کوچیک و سودهای بزرگ باعث میشه که شما در یک برآیند مثبتی قرار بگیرید. مورد آخر اینه که چطوری ایده های برنده بیشتری تولید بکنم. یکی از جاهایی که شما میتونید از تریدهای بازنده‌تون استفاده بکنید دقیقاً همینجاست که تریدهای بازنده و تریدهایی که ضررده بوده رو بررسی بکنید و دنبال یک سری پترن ها باشید که آیا میشه همینو برعکسش کرد. چون یه سری تریدهای ضررده وجود دارن، اینم باهاش مواجه شدید یا نه. شما ورود کردی و اونجا دقیقاً ورودی بوده که باید برعکس ورود می‌کردی و بازار به فرض شما پوزیشن لانگ داشتی، بازار همونو ریخته و اصلا یه روند نزولی داشته تو کل روز. خب شما وقتی بیا این ایده ضررده رو بررسی بکنی و ببینی که چجوری میتونستم برعکس فکر بکنم که اینجا این موج بزرگ نزولی رو بگیرم، به شما کمک میکنه که ایده های برنده بیشتری تولید بکنی. پس این پترن خیلی مهمه. و یه جاهای دیگه ای شما میتونید یک سری مطالعاتی رو وقتی که دارید میبینید، یه دفتر کوچیکی رو برای خودتون داشته باشید روی میز کارتون و یه سری چیزایی که میبینید توی چارت همون لحظه وقتی تو بازار هستید و به نظر شما مثلا میشه اینو یه بک تستی گرفت. به فرض یه چیزی که من خودم بهش خورده بودم توی بازار این بود که گپ های روز دوشنبه است، وقتی که بازار با گپ باز میشه. من اینو نشستم برای خودم یادداشت کردم که اینو برم بررسی بکنم و نشستم بررسیش کردم، یه دیتای چند ساله رو آوردم، دونه دونه گپ ها رو نگاه کردم و دیدم که با احتمال بالای این گپ ها بعداً توی سشن نیویورک میاد پر میشه
پس یعنی چی؟ من میتونم بیام دنبال ستاپی بگردم فقط برای این داستان. تارگت من پر کردن این گپ باشه یا پول بک به این گپ باشه. توی سری روزها که من اومدم این دیتا بررسی کردم این گپ اصلا پر نشده و همینجوری رفته، ولی در تعداد زیادیش بیاید بگیم 60%، بیاید بگیم 70%، این گپ پر شده. پس من یه وین ریت 70% یا 60% میتونم از این ستاپ بگیرم. حالا میام دنبال یک تایمی میگردم، دنبال یک ستاپ مشخصی میگردم که این تاییدیه رو به من داد، من پوزیشن میگیرم به تارگت گپ. این پس کل پروسه‌ای بودش برای اینکه از یه ایده چجوری بتونید یه ستاپ تولید بکنید. اول ایده رو یه ساختاری بهش میدید، بعد یه بک تست میگیرید ازش. حالا میتونید دستی این کارو بکنید یا میتونید از AI استفاده بکنید و روزی 1 ساعت وقت بذارید براش. بعد از اون بیاید لایو تست، توی لایو بازار این کار انجام بدید. دیتا رو که جمع کردید، یه وین ریت مشخصی که در اومد، حالا بیایید بهش ریسک اختصاص بدید. چه نوع ستاپیه؟ آیا وین ریت پایینی داره؟ آیا آر به آرای خوبی میده؟ آیا وین ریت بالایی داره؟ به چه شکله؟ و طبق این یه مدیریت ریسک داشته باشید و به همین سادگی شما تونستید یک ستاپ معاملاتی رو توسعه بدید. و مسئله بعدی ترید هایی هست که شما از دست دادید توی سشن های معاملاتی. این ترید ها رو شما همیشه ریکورد بکنید و داشته باشید توی جورنالتون و بعداً بیاید اینا رو آنالیز بکنید. چه سودش و چه ضررش ها. یه جایی یه ستاپی داده که شما از دست دادی یا به هر دلیلی تریدش نکردی ولی ثبتش بکنید. آقا ضرر شده، آقا سود شده. اونایی که سودده هست رو بیایید ببینید که چطور میتونستید ورود انجام بدید. یا اگر حتی ضررها و سودا رو با هم ورود می‌کردید چه وین ریتی به شما میداد، چه آر به آری به شما میداد. خب اگر من این تریدا رو از دست دادم، به هر دلیلی ورود نکردم، حالا دلایل مشخص، اگر بیام این دلایل رو بردارم و ورود بکنم، سود و ضررش با هم یه وین ریت 50% 60% به من داره میده. یه ریوارد 3 تا 4 داره به من میده. خب این قاعدتاً یک ستاپ جالبی است که شما میتونید روش تمرکز بکنید و اون ایده معاملاتی بیشتر رو از اینجا میتونید بیارید بیرون. پس حتما این رو بررسی بکنید و دنبال چراییش هم باشید. وقتی که من یه مشکلی دارم، اینجا یه مشکلی وجود داره، اول باید از خودتون بپرسید که چرا این مشکل هست و بعد دنبال حل کردن مشکل باشید. که توی این اسلاید آخر میپردازیم به این موضوع و یه جنبندی هم بکنیم. با تمام این سوالاتی که اینجا مطرح شد، پیشنهاداتی که دادیم، اون سوال اولی که از خودمون میپرسیم، قراره به سوال اولمون توجه بکنیم که آقا مشکل چیه؟ اون مشکل رو از طریق جورنال ها میتونیم ما پیدا بکنیم و از توی همون جورنال ها میتونیم در بیاریم که چرا این مشکل رو داریم. عده زیادی اکثرا این قضیه چرا این مشکل رو دارم رو اصلا نادیده میگیرن و فقط دنبال مرحله اول و مرحله سوم هستن. مشکل چیه؟ راه حل چیه؟ تا شما نفهمید چرا این مشکل رو دارید، به چه دلیلی این اتفاق افتاده، نمیتونید راه حلی هم پیدا بکنید. چون شما از طریق این چراییه، مثلا گفتم من آقا شخصیت عجولی دارم. پس مشکل چیه؟ مشکل اینه که من وقتی توی بازار فارکس ترید میکنم، به علت اینکه بازار داره آروم حرکت میکنه، من نشخوار فکری دارم. این نشخوار فکری چرا داره میاد؟ چون شخصیت عجولی دارم. این شخصیت عجول آیا میشه حلش کرد؟ نه، چون تو کل زندگیم هم همینم. من نمیتونم خودمو تغییر بدم که. اوکی، حالا که چراییشو فهمیدم، راه حل چیه؟ میتونم یه بازار سریع پیدا بکنم یا نه؟ بله میشه. چیه اون بازار؟ نزدیکه. خب روی میتونم تمرکز بکنم؟ بله. آیا میتونم ازش سود در بیارم؟ بله. مشکل رفع شد. راه حل توی خودش پیدا شد. امیدوارم که این ویدیو مفید باشه. بیشتر از این طولانیش نمی‌کنم. حتما برای خودتون یه ژورنالی رو بسازید. این سوالات رو به صورت مکرر از خودتون بپرسید و 1 سال به خودتون زمان بدید. 1 سال. مطمئن باشید تغییرات رو توی خودتون می‌بینید، چه توی شخصیتتون و چه توی معامله گریتون. امیدوارم پرسود باشید. موفق باشید.